تو این ویدیو بچه ما قراره در مورد رکوردها صحبت بکنیم. خب گزینه‌هایی وجود داره که ما مثلا میخوایم یه رکوردی رو حذف بکنیم یا از یک رکوردی به پایین رو حذف بکنیم و بقیه رکوردها رو نگه داریم. خب آپشنایی وجود داره روی این مپ هست که با همدیگه توی نرم افزار این موضوع رو میبینیم. خیلی کارآمده، هم که قبل ویدیو قبلی که بچه در مورد خود ستونا صحبت کردیم، الان در مورد رکوردها میخوایم صحبت بکنیم. خب ستونا رو میشد حذف کنید، رکوردها رو میتونید حذف کنید و مشکلی نداره. آپشن های خیلی بیشتری وجود داره. یکی از آپشن هایی که خیلی خیلی کارآمده ریموو دابلیکیت هاست که برای حالت اینکه شما یک تیبل بریجی داشته باشید، ارتباط دهنده داشته باشید که حالت یونیک به خودش بگیره، گزینه جذابیه و خیلی به درد ما میخوره. بریم با هم دیگه تو نرم افزار این موضوع رو چک بکنیم. من امیر هنرمندم. اگر از این سبک ویدیوهای آموزشی لذت میبرید، دکمه سابسکرایب و اون زنگوله رو بزنید که اگر ویدیو جدیدی آپلود شد شما اولین نفر باشید که اون ویدیو رو میبینه. توی این ویدیو ما میریم رو مبحث استفاده از رکوردها، ببینیم چجوری میتونیم روی رکوردها تغییر ایجاد بکنیم. خب گزینه جذابیه، خیلی کارآمده و تو بخش پاور کوئری میتونیم ازش به صورت کامل استفاده بکنیم. خب من یک دیتا تستی دارم ساختم و میبینید که آیدی دارم و اسامی رو دارم. اینجا علی 2 بار اسمش تکرار شده. ما برای استفاده روی رکوردها از بخش خود روز کیبروز رو داریم که اولیش میگه تابلوهایی که میخوای انتخاب بکنی چند تاست. بریم ما هم دیگه ببینیم. من اینجا بچه‌ها یه نکته خیلی ریز و کارآمد، من اینجا اومدم رو سورس کلیک کردم. اینجا میگه نیاز داری که یک استپ اضافه کنم بعد چنج تایپ رو داشته باشه. میگم نه، من اینجا روی همیشه بچه سعی کنید توی اپلای استپ رو آخرین استپ کلیک کنید و کار رو ادامه بدید، چون ممکنه که یک اینسرتی انجام بدید. حالا چون مال من 2 تا استپ هست زیاد چیز خاصی نیست، ولی ممکنه شما توی یک ETL تعداد استپ های خیلی زیادی داشته باشید. پس رو آخری کلیک کنید که اشتباه یا مشکلی پیش نیاد. خب میایم اینجا میگیم چند تای بالا رو میخوایم. من اینجا میگم که خب من تا آیدی 5004 هم رو نیاز دارم، بقیه رو نیاز ندارم. پس میشه چند تا رکورد؟ 1 2 3 4 تا. من 4 تای بالا رو نیاز دارم، بقیه رو برای من حذف کن. بسیار عالی. برمیگردیم رو حالت اول. میایم اینجا میگه حالا تعدادی که از پایین میخوای، دقیقا برعکس بالاست. اما کیپ رنج آف رودز خیلی گزینه جذابیه. من میخوام بیام از 5004 هم تا 5006 هم که محسن هست رو نگه دارم، بقیه رو نیاز ندارم. میگه اولین رکورد یا اون رویی که میخوای رو بزن. خب من میگم از 5004، یعنی از رکورد 4 من تا رکورد 6 من، یعنی چند تا رو نگه داره. تعدادی که میخوای من میگم 2 تا رو نگه دار، از 4 2 تا رو نگه دار، بقیه رو حذف کن. درست شد. 5004 5005. حالا اگر محسن رو میخواستم میتونستم اینجا بگم چی؟ بیا و اینو 3 تا برای من در نظر بگیر. ببینید محسن رو هم برای من اضافه کرد. خب بسیار عالی. دوباره برمیگردیم رو استپ قبل. میایم اینجا کیپ دابلیکیت داره و کیپ ارور. بچه ارور زمانی اتفاق میفته که شما تایپ ستونت مثلا عددی توش رشته وجود داشته باشه که اونا رو براتون ارور میکنه که میتونید حالا یا کیپش بکنید علت رو بدونید یا توی آیتم بعدی بهتون یاد میدم چجوری اینا رو بخواید ریموو کنید. البته گزینه ریپلیس ارور هم وجود داره که الان با همدیگه رو خود ستون موضوع رو چک میکنیم. خب کیپ دابلیکیت های من این 2 تا هن، امیر و علی.
و بقیه دابلیکیت نیستن. یه زمانی از شما نیاز داری که دابلیکیت ها رو پیدا بکنی. خب بریم رو ریموو تاب رو، ریموو باتن رو و ریموو. ببین بچه شما توی بخش ریموو ها، حالا چه بالا چه واسه چه یک بخشی از اون وسط گزینه هایی هن که خب تاب میگه چند تا رو نگه دار، باتن چند تا. که شما بخواید یک رکوردایی رو از وسط حذف بکنید، نیازه که اولین رکورد مثلا چند 5003 که میشه رکورد 3 من چند تا رو حذف بکنم، 3 و 4 و 5 رو باید حذف بکنی. از 3 تا برای من حذف بکن. اینجا تفاوت داره با اونجا. اینجا میگه چند تا رکورد میمونه، یعنی کیپ میشه، نگه میدارید. از 8 تا 3 تا کم کنیم 5 تاش میمونه. خب این گزینه توی حجم بالای دیتا کارآمد نیست و نباید ازش استفاده کنید. البته این مواردی که من دارم میگم رو فایل استفاده میشه، رو دیتابیس ها که کاملا داستان متفاوته و خیلی راحت‌تر اونجا میتونید از بخش دیتابیس این کار رو انجام بدید. اوکی میکنیم، میبینید که همون تعدادی که ما میخواستیم رو برای ما نگه داشت، بقیه رو حذف کرد. اون بخش دیتای وسط رو برای من کامل حذف کرد. 2 3 و 5 درست شد. اینجا داره میگه از دومی 3 تا و 5 تا رکورد برای من نگه دار. خب دیدید که 5 تا هم رکورد بود دیگه، درسته؟ اوکی. خب بریم گزینه بعدی. یه گزینه وجود داره اینجا، ریموو دابلیکیت. گزینه فوق‌العاده کارآمدیه، من نیاز ندارم. ببین ما یه تیبل داریم بچه‌ها که این تعداد آیدی هاش زیاده، یک جدول دیگه هم داریم که تعداد آیدی هاش زیاده. ما این دوتا رو بخوایم ارتباط بدیم با هم دیگه حالت منی تو منی میشه. اینجا یه قابلیت وجود داره بهش میگن بریج تیبل، که شما میایید یک تیبل ایجاد میکنید با چی؟ با کپی گرفتن. من میام از این یک کپی میگیرم، درست شد، از همین ستون میام توی اینتر دیتا این ستون رو پیاده سازی میکنم، اسمش هم میذاریم تیبل، و این دوتا جدولی که من دارم میخوام با تیبل ارتباط بدم. و چه اتفاقی میفته؟ میشه وان تو منی، یعنی یک بریج تیبلی خواهیم داشت که یونیکه و ارتباط رو بین جداولتون ایجاد کنه. و از اینجا نگاه کنید میتونیم بیایم اینجا از remove duplicate، remove error، replace value و replace error، همونجور که گفتم replace error اینجا براتون وجود داره که بالا نیست و یه مقداری براتون این موضوع چالش برانگیز میشه. remove error هم دارید. remove duplicate رو ما بزنیم، میبینید که آیدی هایی که غیر مشترک بود رو برای من برداشت. نگاه کنید علی امیر 2 بار تکرار شده، اینا باید یونیک بشن. یک بار دیگه من میام اینجا remove duplicate یا از اینجا remove duplicate، نگاه کنید علی امیر رضا شدن، یه دونه دیگه تکرار نشدن. اگر این ویدیو برات کارآمد بود ممنون میشم لایک، کامنت و سابسکرایب رو فراموش نکنید.